مجددا درس خود شروع میکنیم. به خاطر باز کردن ورد اینجا آمدیم، اول چی نمیشه کردیم؟ ورد، درسته؟ ورد اینجا پیدا شد. اگر رو تسک بار ما نباشه، یعنی اینجا کلن ما این حذف کرده باشیم، میم داخل استارت شروع میکنیم به تایپ کردن، ورد بر ما پیدا میشه. اگر سر از این قسمت بیم کلک کنم، پین تو تسک بار داریم، بینجا بر ما آورد. از این جمع میتونم باز کنم، از اینجا میتونیم باز کنیم، فلان از اینجا باز میشه. اگر هیچ کدام از اینا رو خوش نداشتیم، شما میتونیم از کیبورد خود استفاده کنیم. البته کیبورد شما ویندوز داریم و به اینجا آر، اگر ویندوز گرفته باشیم آر کلک کنیم، به اینجا بر شما چکار میکنه؟ رن باز میکنه. داخل از چی نمیشه میکنیم؟ ویندبورد. اوکی میکنه، برنامه بر شما باز میشه. به اینجا برای ما یک صبح خیلی گفته داخل قسمت اوم یک ورق سفید امرو با فایلایی که قبلا شما کار کردیم به شما نشان داده میشه. موضوع بعدی نیو است. ورقای خالی که شما از اینجا میتونیم وارد کنیم، یکی خامی ورق سفیده، یکم نمونه ها یا تمپلیت هایی که شما قبلا از اینجا جستجو کردیم و وارد کردیم. موضوعی که ما اینجا فعلا داریم میبینیم یک دونه گفته تکاتور، یک آشنایی با ورد، دیگه یک رزومه یا سی وی داریم، یک کلندر داریم و موارد دیگه. اگر سرچ کنم به اینجا مثلا کارت یا موضوعات دیگه، انتر فشار بدم، به شرطی که اینترنت داشته باشیم به شما پیدا میکنیم. نمونه های مختلف کارت ها و بعضی چیزها رو برای ما آورده که شما از اینا میتونیم استفاده کنیم. هر کدام از اینا رو خواسته باشیم میتونیم انتخاب کنیم و اونا رو برای خود خوب بیاریم. مثلا امی کر اگر من کلک کنم، حالا برای ما اینجا روی کرید کلک میکنم، میگه 69 کیلوبایت حجم از اینه، بیر از اینترنت به شما دانلود میکنم، فعلا میت به کار ندارم، بسته میکنم. اگر رو اوپن کلک کنیم، فایلایی که شما قبلا استفاده کرده باشیم اونا رو به شما میاره. تمام از اینا به اینجا هسته، میتونم به اینجا کلک کنیم، بگیم که من داخل همین فولدر به نام دسکتاپ بعض اطلاعات دارم، اونا رو به من بیار، مثلا فاینل اگزام یا ای کادگر. شما میتونید که بیایم داخل قسمت اکاونت بعضی معلومات درباره آفیس خود داشته باشیم. به اینجا به نام شما ثبت شده، ایمیل آدرس شما نشون میده و یک دیزاینر که هم به اینجا ما داریم، اینا رو میتونیم تغییر بدیم. فعلا چون رنگ سیاه خوب دیده نمیشه، البته مگر بیایم یک رنگ کمک روشن‌تر کنم، مثلا گری باشه، و گری هم خوب دیده نمیشه. کالرفول اگر ما انتخاب کنیم، به این قسمت میبینیم که بعضی شکلکای برای ما نشون میده، شاید شما رو ببینیم، درسته؟ ما اینا رو تغییر نمیدم، میگم رنگم به اساس خود سیستم ما تنظیم شده باشه، کمی رنگ سیاهه. فعلا چند تا شکلک به اینجا وجود داره. آپدیت های به آفیس خور میتونیم از اینجا شما بگیریم، آپدیت کنیم آفیس خور. About Word اگر کلیک کنیم به شما درباره Word معلومات میده و به اینجا به شما نشان داده که ورژن 2304، یعنی حدود یک ماه پیش آخرین نسخه که به بازار عرضه شده ما اینجا دانلود کردیم. و فعلا ما پس میایم داخل از این قسمت روی بلانک داکیومنت کلک میکنیم. روی بلانک داکیومنت که کلک کردیم، داخل محیط آفیس 2021 وارد شدیم و این بالا برای ما یک آپشن سرچ داره، نام فایل داره و طرف چپ یک قسمت به نام کویک اکسس تول بار. داخل از این بخش شما گزینه‌های خیلی کاربردی خود میبینیم که 4 تا تیک داره، بقیه را میتونیم تیک بگذاریم، ولی فعلا ما این کار انجام نمیدیم. آهسته آهسته به اینجا نام فایل شما داکیومنت یکه، یعنی اسناد داخل ورد وقت ساخته میشن بای دیفالت اسم از اینا چیه؟ داکیومنت، و از شماره یک شروع میکنه. اگر شما این بیم سیف کنیم، مثلا بیم به داخل کامپیوتر خود خوب روی دسکتاپ فرض میکنیم یا هر جای دیگه، مثلا من دسکتاپ انتخاب میکنم، روی دسکتاپ یک نام برای ازی تعیین میکنیم به نام مثلا بوک. حالا بوک انتخاب شد به عنوان نام و روی گزینه سیف کلک میکنیم. همین فایل ما فعلا به نام بوک و میگه سیفد تو دسک کامپیوتر، و می کامپیوتر سیف شده. شاید بچه بین شما کسی باشه که میال بخواد یک عکس وارد کنه ولی عکس وارد کردن یاد نداره، ما جدول بیاره به آفیس 2021 کار نکرده، جدول وارد کردن یاد نداره، تیبل نوشته میکنیم به اینجا. متوجه شدیم تیبل به اینجا برای ما نوشته که شد آمده table of content, add table, insert table و view table گرفتن. موارد دیگه هم داریم اونجا که برای ما نشون داده شده. یه قسمت کمک میکنه برای کسی که او چیز
تا حال از آفیس نخونده بازم بتونه با نوشته کردن گزینه‌های مورد نظر خود پیدا بکنه. به این طرف برای شما نشان میده که همی برنامه به نام شما ثبته و اگر از این استفاده کنیم میتونیم محیط آفیس خود خور جدید چیزایی که آمده ببینیم البته چی چیز هست و تغییرات را نگاه بکنیم. نوشته شده که coming soon, new look, try now یعنی بیا امیال امتحان کن. همین استایل جدید ورد چی رقم استایله یعنی محیطی چی رقم چیزی جور شده. فعلا میر بسته میکنم به این زیاد کار ندارم. منفی ایر مینیمایز کرد رو تسکار برای ما قرار داد. اگر دوباره رو ازی کلک کنیم کلان میشه. رو ازی بیاییم. وقتی کلک میکنیم ببینیم صفحه به اندازه‌ای که قبلا بوده برمیگرده. اگر میر کلانتر کنم باز کامل شد صفحه. اگر رو ازی کلوز کلک کنم چیکار میشه؟ بسته میشه. شیر بر شما امکان ازیر میده که همی فایل با دوستا خود رو به اشتراک بگذاریم. فعلا ما این کار انجام ندادیم. به این طرف ببینیم فایل ما داریم که یک بخش به نام بکستیج البته با میشه وقتی که رو از فایل کلیک بکنیم. داخل از این گزینه‌های مثل آوردن صفحه جدید، سیف پرینت و بعضی آپشن‌های وجود داره که فعلا ما کامل درباره ازی صحبت نکردیم، کوتاه یک معرفی کردیم. اگر روی از این علامت کلیک کنم همین برنامه یا بخش بکستیج بسته میشه، پس ما داخل صفحه خود خواهمدیم. بعد از اون بخش به نام اوم داریم که ببینیم به قسمت‌های مختلف مثل کلیپ‌بورد، فونت، پاراگراف، استایل و ایدیتینگ تبدیل شده. هر کدام از اینا تقسیماتی که صورت گرفته گزینه‌ها خود خورد دارن که در بخش کپی پیست فعالیت آخر انجام میده. یک قسمت تنظیمات فونت، یک تنظیمات پاراگراف‌های، اینجا استایل‌های و غیره. به این ترتیب ما اینا رو ادامه میدیم. اینجا انسرت داریم که داخل از این میتونیم ما بیاییم و جدول و عکس و ما مثلا مثل ایدر فوتر و پیج نمبر و چیزا رو بیاریم. داخل درا میتونیم خیلی راحت بیاییم مثلا رسامی بکشیم، پاک کنه بگیریم این پاک کنه، پس بیاییم موس خور بگیریم بریم دیگه کاران انجام بدیم. درباره جزئیات از اینا صحبت میکنیم. مطالب و متن خور از طریق دیزاین میتونیم منظم اینا رو دیزاین بکنیم. از طریق لی‌آوت میتونیم خیلی راحت تنظیمات ورق انجام بدیم. ریفرنسز به خاطر فرست مطالب، پاورقی ها، دیگه منابع مؤخص ساختن برای مونوگراف ها، نامگذاری عکس ها، کلمات کلیدی که از داخل اسناد بیرون میشه و خلاصه فصل جور میکنیم یا بعض موضوعات متنایی که خلاصه میکنیم از اینجا استفاده کرده میتونیم. میلینگ به خاطر نامنگاری، ریویو به خاطر ارزیابی یا بررسی سند شما که املاها و غلطی های املایی رسلا میکنه. ویو بخش های نمایشیه که چی رقم یک فایل شما ببینیم اینا رو به شما نشون میده. از طریق از خطکش ببینیم ما داخل فایل خود اگر بعضی چیزها رو وارد میکنیم تقریبا میتونیم اندازه های اینا رو متوجه بشیم. فعلا عرض از چقدره؟ 4 سانتی متر، درسته؟ اینجا به ما نشون میده. میبینیم تقریبا 4 سانتی متر را میتونم اینجا به این حدود تنظیم کنم. با این ترتیب ارتفاع از اینا را شما میفهمید که چقدره. به اینجا میتونم تنظیم کنم از روی 1 تا مثلا 4 3 سانتی متر همچین چیز ارتفاع داره. و داخل از این قسمت صفحه مونه که محتویات ما رو نشون میده. از اینجا میبینیم یک اسکرول داریم توسط از این بالا و پایین میده. به اینجا تعداد صفحه منوشته شده یک ورق نوشته داریم، تعداد کلمات صفر، زبان انگلیسیه و به اینجا مکرو یکی از ویژگی هایی که ما فعلا اون نداریم. چند تا مدل نمایشی داریم مثل فوکس که من اگر کلک کنم اینجا بر ما تمام فضا به خاطر نمایش متن اختصاص میده. به صورت در صورتی که ما به این بالا بیایم اما گزینه نشون میده که نیایم چیزی وجود نداره. پس اگه صفحه حالت عادی رو انتخاب کنم، البته فعلا ما هنوزم داخل فوکسیم، یک بار اسکیپ از رو کیبورد فشار میده پس آمدیم به حالت عادی. و اینجا نمایش یا ریدمو، البته ریدمو نمای خواندن، پیج لی‌آوت، وب لی‌آوت و اینا رو داریم. فعلا به شما پرنت لی‌آوت استفاده میکنیم، امید میشناسیم دیگه راه یاد نداره. سر منفی کلیک کنیم این صفحه شما خردتر نشون داده میشه. روی مثبت کلیک کنیم کلانتر نشون داده میشه، درسته؟ و اگر روی از این کلوز هم کلک کنیم چیکار میشه؟ بسته میشه.
فعلا ما با محیط یک کمک آشنایی پیدا کردیم. تا اینکه بیشتر یاد میگیریم، مگر فعلا به این موضوعات تمرین بکنیم تا سر این مسئله تسلط پیدا کنیم. فعلا خسته نباشید.